اگه شب ها سیاهه اما چشمم به راهه، اگه اوضاع خرابه شاید این هم یه خوابه. اگه تنها نشستم دل به فردا نبستم، بیا بنشین کنارم که بی تو سرد و خستم. ای حبیب من، ای عزیز من، عشق روی تو شد نصیب من. ای حبیب من، هم رفیق من، عشق روی تو شد نصیب من. اگه جایی نمونده همه راه ها رو بستن، نداری واسه موندن یا رفتن، اگه راهی نداره که اوزا رو براشته، بیا تا هم صداشیم شاید از غصه رهاشیم. ای حبیب من، ای عزیز من، عشق روی تو شد نصیب من. روی تو شد نصیب من. ای حبیب من، ای عزیز من، عشق روی تو شد نصیب من. ای حبیب من، هم رفیق من، عشق روی تو شد نصیب من. چطور این عشق منا؟ سلام بروی ماهتون. آه بایلای شکر، چقدر ما خوشبختیم در این لحظه که در کنار هم دیگه هستیم. بفرمایید، خواهش میکنم. ماشاءالله به گل حضور شما، خدا زیادتون کنه، بهتون برکت بده. بفرمایید، خواهش میکنم. الهی با امید تو، خدای شکرت به خاطر این لحظه زیبا. دوستان سلام، خوش آمدین. خوب همه چی؟ با این بچه های گل بمرانی مگه میشه بد باشه؟ بابا هزار ماشاءالله باشه. این همه انرژی از کجا میارین؟ به ما هم بگین کجا میریم؟ آدرس رو بده دیگه. خیلی خوب فرمود، دیگران را عید اگر فرداست، ما را این دم است. روزداران ماه نو بینند و ما ابروی دوست. سالها پیش، سال 1378، وقتی که برای اولین بار افتخار حضور در یک کار سینمایی رو پیدا کردم، در فیلم رخساره ساخته کارگردان فقید آقای امیر قویدل، بانوی اول اون فیلم خیلی معروف و مشهور بودن و حتی در فیلم متولد ماه مهرشون سیمرغ بلورینشون رو هم دریافت کرده بودن. من وقتی افتخار حضور در اون کار رو پیدا کردم، میتونم بگم که با مرام و منشی از ایشون مواجه شدم که کاملا مرامی جوان مردانه در وجود یک بانو گذاشته شده بود. اگر تونستم تا حدودی از پس اون نقش بر بیام و به حال حالا مایه آبروریزی نشه، مطمئنا ایشون در حق بنده و به گردن بنده حق استادی دارن، چون علاوه بر کار خودشون حواسشون هم
کار من بود که در تعادل و استانداردی که باید باقی بمونه. بسیار مفتخرم که امروز میزبان ایشون هستم. خانم آقایان، بریم به استقبال سرکار خانم میترا حجار. صدای پای او، این همان ناهنگ پای او که جان آشنای او، آمدان امید قلبم که روی چشمم جای او، آمدان امید قلبم که روی چشمم جای او. امید قلبم که روی چشمم جای اوست، آمدان امید قلبم که روی چشمم جای اوست. مرسی، آفرین. بله، خیلی وقت دلمون خود تنگ شده بود برای خانم حجار. کجا این خانم حجار؟ اولین کاری که من باید بکنم شهاب اینه که این بطری‌های پلاستیکی رو حذف کنم از موضوع. بچه ها موضوع جدی شد. آره دیگه، هم خواهش میکنم بطری پلاستیکی استفاده نکنید تو برنامه‌تون. هر کی میتونه یه لیوان برای خودش داشته باشه، بهترم نیست به خاطر کرونا بهداشتی. یا چند مشت آب برامون بیار. یادت بچه بودیم یه کارتون بود فیله میرفت آب میآورد. آره. میگفت آب آب. اون یه کار آره یه بعد تو خورتومش آب میآورد. بعد کارتونه همش سیاه بود، هیچی نمیدیدی. من نمیدونم اصلا اینا چی بود پخش میکردن برای ما. آره اصلا به خاطر همین ما هممون فیلسوف آره، شدیم. آره بعد میگفت گرم شد گرم تر شد و گله میگفت آب آب. دهه پنجاهی ها میدونن قشنگ. آره یه گلی بود اون ته توی نقاشی مثل گچی که با گچ روی تخت سیاه کشه باشن اقمون گله میگفت او. آره آه. او. بعد این فیله بودو بودو میرفت آب میابود. بعد ما ناراحت بودیم برای بعد تو خورتومش آب میابود، ولی آبا تا میرسید به گله میریخ تموم میشد همش. بعد یه صدایی همون پشت میگفت گرم شد گرم تر شد گرم تر شد. اصلا فلسفه چی بود؟ آخه یادش بخیر. بله ما آره. مربوط به نسلی هستیم که به هر حال تلویزیون واقعا در اون موقع در پرورش ماها واقعا نقش عمده‌ای رو ایفا می‌کرد. دوره کوروساوا رو ما تو 3 سالگی دقیقاً. مثلا ما فیلم‌های کوروساوا رو در 3-4 سالگی دیدیم. از به حضور 3 تا 6 سالگی ما کوروساوا می‌دیدیم. بله دقیقاً همینطوره. به خدا جدی میگم اینا گریه داره نخندی. اینا رو تو کشور دیگه تعریف کنیم بزور بالا زار زار گریه می‌کنن. تو اصطلاح سینماییش پرواز بر فراز آشیانه فاخته یا تبان فلوبر اون که اونو مثلا اون... چند خدایش چند سالت بود دیدی؟ من فکر کنم 8-9 سالم بود اونو دیدم و فهمیدم که چقدر باهاش همزاد پنداری دارم. من مدت ها کابوس میدیدم که یکی داره منو با بالش خفه میکنه. آخه بچه مثلا 4 ساله چرا باید این فیلم ها؟ شاهکار عالم سینما سا فردا رومن پولانسکی از همون شاکی میلوش فورمن میلوش فورمن آفه جک نیکلسون و اینا مثلا بیانیه میدن در سینمای آره ایران به ما توهین شد. دیدین کارتون خانه گلها هم یادتونه که خدا رحمت آره. کنه آقای هوشنگ لطیف پور با اون صدای لطیفشون می قصه اون روز کارو وقتی خپل از خواب بیدار شد دید که باغ مثل همیشه نبود. وقتی که خپل از خواب بیدار شد شبنم و نسیم داشتن تو باغ. خیلی خوب بود. بعد جای همه شخصیت ها حرف میزد. مثلا گفت خپل با خودش گفت این دیگه چه قیافه ایه جای شخصیت های من خپل بدجنس میشه اینجوری میخواین آره یادش بخیر. بله به هر حال به خاطر همین در اصطلاح سینما اگر زندگی مثلا در حال دیزالو شدن در هم دیگه است، بعضی زندگی ها کات میشه از مرحله به مرحله بعدی. مال ما جامپ کات شد اصلا یهو از کودکی اومدیم به جوانی. هیچیونه نفهمیدیم چجوری اومدیم. فکر کنم ما برعکس هستن یه جوری از بزرگسالی شروع شد. ما بنجامین باطنی بودیم. آره. پیر دنیا اومدیم داریم جوون میشیم. آره خیلی خوب.
چطوری خانم حجر عزیز؟ مرسی، شما چطورین؟ مشتاق دیدار. مشتاق دیدار. سلامت باشین. من و آقای حسینی با هم همزادیم. ما تولد هر تامون 14 بهمنه. اگه کسی خواست با هم بخواد. یادم رفته بود. سر این فیلم برامون. البته با چند سال اختلاف ایشون همزاد منه. در واقع من روز تولد تو دنیا اومدم. خواهش میکنم. چون تو اول موقعیت قصد کرد. شما سالها بعد از تولد من به دنیا اومدیم. آره. ببین ولی سر یه فیلم هم برامون تولد گرفتن. یادت ولی با این کارتونایی که گفتین به هر حال یه خود دستتون رو شد. دیگه الان دیگه ویکی‌پدیا هست همه میرن میخونن. دیگه. چه خبر خانم حجار؟ با اوضاع و احوال چیکار میکنین این روزگار؟ میگن دیگه... اوضاع ممکن دست خودمون نباشه ولی احوال شاید بشه دست خودمون باشه. بله چه جمله خوبی. دقیقاً درسته. باز موافقم. چه میکنین شما با این؟ من خوبم و خیلی کارا و فعالیت‌ها همچنان هست و یک عالمه هم اینجا براتون مطلب آوردم نوشتم همه رو که یادم نره. بچه های محیط زیستی خیلی دوست دارن که یه سری پیام ها بدن که مردم بدونن و از من خواستن که اینا رو به گوش شما برسونم. مثلا اینکه الان که این ماجرای کرونا هست شاید دوچرخه بهترین وسیله حمل و نقل باشه بر ما، چون شاید نتونیم خیلی از وسایل نقلیه عمومی استفاده کنیم و خیلی داریم سعی میکنیم که البته آقای شهردار هم خیلی همکاری کردن، خیلی جا پیست مسیر دوچرخه درست کردن واقعا و اینو یه ذره بیشترش بکنیم، حتی پل‌هایی برای دوچرخه سوار طبیعی بشه که مثلا بتونن از اون پل‌ها استفاده کنن، چون تو تهران هم خودتون میدونید دیگه رانندگی خیلی به خصوص با این اعصابای آره هوا رو چون آره. شبا نصف شب نگاه میکنی غباری گرفته. بله میگی که این کجاست؟ از چی اومد؟ بریم مثلا دوچرخه سواری ریه پر از سرب میشه. ببین واقعا اگه مثلا همه ما بتونیم، چون واقعا بنزینی که ما استفاده میکنیم خب همه دیگه میدونیم وضعیتش رو، این دیگه واقعا چیزایی که من نمیخوام حرفای تکراری بزنم، ولی اگه همه ما بتونیم نسبت به هم مسئول باشیم و فکر کنیم که هوا رو همه ما داریم استفاده میکنیم. یک اصلی هست به اسم تراژدی منابع مشترک که راجع به اینه که میگه که وقتی که ما یه منبع داریم استفاده میکنیم همه مردم ازش ضربه میخورن. وقتی که منابع ما تموم میشه، ما مدت ها فکر میکردیم که کره زمین هر چی ما ازش برداشت کنیم بازم برامون داره، ولی الان متوجه میشیم نه، منابع تموم میشن، منابع جاودانی نیستن. بنابراین ما میتونیم یعنی به نظر من چیزی که ما خیلی باید و این برنامه تو هم دقیقا راجع بهشه همدلی بین آدم هاست. اتفاقا خیلی خوشحالم که صحبت رو از اینجا شروع کردیم. ببخشید پشتم به شما. نه واقعا مرسی که از اینجا شروع کردیم، چون به هر حال یک بحث خیلی مهمی که الان در واقع اینجا میتونه مطرح باشه اینه که حالا به هر حال بحث این که ما میخواییم رفاقت رو دربارش صحبت کنیم، حتی تمرینش کنیم، یاداوریش کنیم، یه خود زوایاشو بهتر بشناسیم و و و و که اینو بتونیم در مناسبات و ارتباطات روزمره خودمون به کار ببندیم. ما به این بخشش فکر میکنیم، ولی به این بخشش که خب ما به فرض مثال که در به بهترین استاندارد رفاقت هم با همدیگه رسیدیم، اگر جایی نباشه که ما در کنار هم بتونیم اونجا زندگی کنیم، اگر در واقع شرایطی که الان مثل آب، نعمت‌هایی که الان وجود داره اگر نباشه، دیگه کدوم رفاقت، در کدوم برهوتی میشه دیگه رفاقت کرد؟ برهوت وقتی اتفاق بیفته مثل فیلم چارلی چاپلین ما ها ممکنه همدیگر رو مرغ سوخاری ببینیم. بله بله. شروع کنیم همدیگر رو خوردن. با اینکه خیلی هم با هم رفیقیم، ولی پس بستری که داریم توش زندگی میکنیم خیلی مهمه و اینکه بیایم این با شما درباره این موضوع با شما درباره معناهای زیربنایی تر رفاقت صحبت کنیم، رفاقت با محیط زیست که میدونم شما خیلی فعالی توی این زمینه. ببین شهاب من ببخشید حرفتو قطع میکنم. خواهش میکنم. من فکر میکنم اولین کسی که ما باید باش رفیق باشیم میدونی کیه؟ میدونی حتما؟ من فکر میکنم خودمون. آفرین، چون شهاب خیلی باهوشه، یکی از فصل جزو بازیگری خوبی داشتیم. استادای خیلی داشتیم. اون احساسی که نسبت به خودت داری، اون یعنی صبح که از خواب بیدار میشی و مثل گل وا میشی و میری تو آینه چی به خودت میگی؟ خودتو میبینی؟ آخه من گفتم خانم حجار
قشنگه خانم عجار اینجوری که اصلا به نظر نمیاد مثلا ایشون بتونن طنازی هم داشته باشن در گویششون، ولی او یه ریز طنزهایی دارن که خیلی جذابه، مختص خودش. واقعا ببین مثلا چی راجع به خودت فکر میکنی، چی به خودت میگی اونجا؟ مثلا وقتی که اگه به خودت بگی تو یه آدم استثنایی هستی، یه آدم قدرتمندی، شاید جامعه داره سعی میکنه این احساس از ما بگیره، ولی واقعیت اینه که ما خیلی توانمندیم. من خیلی جالب، میدونی شب من وقتی زبون باز کردم اولین کلمه‌ای که گفتم چی بود؟ حدس بزن. این خیلی سخته چون عمرن هیچ کی نمی‌دونست. اولین کلمه‌ای که گفتم گفتم هواپیما. خیلی سخته برای بچه‌ای که میخواد زبون باز کنه. اون خیلی هم البته دور نبود، هر دو بالا. به خاطر اینم شاید برام جالب بود که یه چیزی داره تو آسمون پرواز میکنه، چون من حرف نمیزدم و مامان بابام خیلی نگران بودن که چرا من حرف نمیزنم، و یه روز مثلا خواهرم به من یه چیزی تو آسمون نشون میده و من میگم هواپا. هواپا؟ هواپا، نمیتونم بگم هواپیما. و هنوز که هنوزه وقتی من یه هواپیما تو آسمون میبینم خیلی احساس خوب میکنم، میگم ما آدمیزاد، انسان خردمند، هوموساپین ها، ما تونستیم هزاران تن آهن رو پرواز بدیم. شاید خیلی بعید باشه، یعنی وقتی شما فکر کنید هزار تن آهن داره پرواز میکنه تو آسمون و این قدرت فکر ماست که تونسته این کار رو انجام بده، پس نشون میده ما چه آدم قدرتمندی هستیم. شاید توی جامعه و توی، حالا منظورم ایران نیست، منظورم تو دنیا، شاید همش سعی کنن اینو از ما بخوان بگیرن، بخوان این قدرتمندی ما رو از ما بگیرن. به آینه که هر کدوممون نگاه کنیم واقعا چیزی جز یک معجزه نمیبینیم. خیلی چیزا تو طبیعت ما رو به حیرت وادار میکنه، یعنی میگیم وا این چیه، در حالی که پروردگار تنها باری که به خودش تبریک گفت و به اصطلاح گفت دمم گرم چه کردم انسان بود، چون دارای شعور و دارای قدرت تغییر بود. ما واقعا هر کدوم یه معجزه ایم، یعنی این باید این رو باور بکنیم که اصلا بی دلیل به دنیا نیومدیم و واقعا یه اومدیم یه برای اینکه تکمیل کنیم این آفرینش رو. دقیقاً ببین این که میگن انسان اشرف مخلوقاته، به این خاطر که مثلا من چند وقت پیش، هفته پیش فیلمی منتشر شد، خیلی فیلم زیباییه، نمیدونم دیدین یا نه، که توی آذربایجان یه روباهی تو چاله افتاده و یه جوون آذری برای این طناب میندازه و این روباه این طنابو میگیره میاد بالا از جایی که قطعاً مرده بود اگه اون انسان نبود. این جور جاست که من فکر میکنم که واقعا ما اشرف مخلوقاتیم. گرهی به دست ما باز میشه که به دست هیچ شاید حیوان دیگه باز نشه، هیچ جانور دیگه، جاندار دیگه. و من فکر میکنم در زندگی ما پشت زیستن هر کدوم از ما یک معنایی هست و تو این دنیا یک گرهی وجود داره که فقط به دست من باز میشه، فقط به دست تو باز میشه. درست مثل اون تاچایی که مثلا موبایله که فقط به انگشت دست شما اون حساسه و هیچ چیز دیگه اونو باز نمیکنه. و اون آدمی خوشبخته که اونو پیدا کنه که من رسالت زیستن من چیه، و آدمای موفقی که میبینی اونو پیدا کردن. برای همینه که میبینی این آدما یه شادمانی دارن، چون خیالشون انگار راحته، درگیر مسائل پیش پا افتاده روزمره نیستن. مثل آدمایی که مثلا مثل خانم مثلا قدس که محک رو درست کردن، مثل مثلا خانم توران میرهادی که مثلا اون مدرسه رو درست کردن و سیستم تحول در سیستم آموزشی کودکان، مثل خانم دکتر شیرزادی که مثلا در کرمانشاه خیلی خیلی گمنام، ایشون تمام زباله شهر کرمانشاه رو دارن بازیافت میکنن. شاید تنها شهری توی ایران هست که حتی نخاله های برای بازیافت نخاله های ساختمانیش فکر شده. شما خیلی تو طبیعت میریم و خیلی این نخاله های ساختمانی خیلی آدم رو ناراحت میکنه، حتی توش گیاه رشد نمیکنه و منبع پشه سالک، پشه خاکی، منبع تولید این پشه ها. یعنی چقدر اینا میتونن، و خب میدونی که سالک یه بخش ظاهریشه و یه بخش درونیش که به اجزای درونی میفته، مثلا بین ایران انسان و حیوان هم میدونی که سگ ها هم حتی اینو میگیرن بیماری رو. و یه آدمی داره توی ایران، من با یک انجمنی آشنا شدم که اینها محیطبان های ما رو کمک میکنن. محیطبان ها حقوق بسیار کمی دارن، شاید اصلا من موقعی که حقوقای نجومی
در اومد اون مسئله که راجع بهش بود، یه دختر یک محیطبان فیش حقوقی پدرش رو برای من فرستاد روی اینستاگرام و به من گفت خواهش میکنم اینو منتشر کنی که فیش حقوقی پدر من چقدره. و یک انجمنی هست که به اینها کمک میکنه، صندوق گنج پشتیبان زیست بوم، مثلا اگه دیه‌ای هست خیلیشون تو زندان هستن و برای مثلا حتی خرج زندگی، مخارج تحصیل بچه ها، کمک های مالی. و من برای یک محیطبان آدمی رو میشناسم که زمینش رو فروخت. یعنی شما فکر کنید یه آدمی زمینش رو فروخت برای اینکه یه محیطبان رو از زندان دراره. و واقعا این میزان همدلی میدونی آدم رو انقدر متاثر میکنه. و خیلی وقتا آدم به من میگن خیلی سخته، چون ببینید واقعیت امر اینه که محیط زیست ما هر روز داره تخریب میشه. هر روز مثلا شما ویدیوهای حیوان آزاری میبینید چقدر اینا ناراحت کننده است، ولی وجود این آدما مثل چراغ راهه، مثل اینه که راهو داره برای ما روشن میکنه. دقیقا نمیتونم. من همیشه چی فکر میکنم؟ من همیشه فکر میکنم ما میریم دکتر و میریم پیش دکتر و میگیم که آقای دکتر من گلوم درد میکنه، مثلا شبا خوابم نمیبره، از دردمون صحبت میکنیم. هنرمند هم باید دردهای جامعه رو بیان کنه برای اینکه براش راه حل پیدا بشه. ما نمیتونیم بریم پیش دکتر بگیم و دکترم حدس بزنه ما چمونه، ولی نمیشه. برای اینکه به نظر من دردهای جامعه رو باید گفت و ولی گفتن تا داریم تا گفتن. باز کاملا موافقم. درسته؟ بله. من نمیرم هیچ وقت یقه یه دکتر رو بگیرم دوتام بزنم تو گوشش که چرا من فلان جام درد میکنه. درست. من میرم و دردم رو بهش میگم. ببین باز برگردیم به موضوع برنامه. اصلا تو فضای همدلیه که تو میتونی اون دیالوگ رو ایجاد کنی، گفتگو. یه نفر رفت دکتر، دکتر گفت عزیزم مشکل شما چیه؟ گفت به خودم مربوط آقای دکتر. چرا بابا چرا پس اومدی؟ آره من واقعا همینطوره. یعنی من فکر میکنم که انتقاد، ببین ما یه نقد داریم یه انتقاد داریم، ما باید بتونیم به این توانایی برسیم که بتونیم همدیگر رو نقد کنیم. آفرین. مسئولینمون رو نقد کنیم. آفرین. نباید همدیگر رو انتقاد کنیم. نقد توش همدلیه. نقد یعنی این که من میخوام تو بهتر بشی. خانم حجار اون مقام که بود بالاخره در محضرشون از این صحبت ها زیاد میشد. در بین فواصل پلان‌ها همش بحثای این شکلی داشت. به من هی گفتم برنامه شاده، بحث فلسفی نکنی، مردم خسته میشن. هی من سعی کردم شما خسته نشین. نه من فکر باز خسته میشن. من متخصص اینم که برم برنامه طنز و تبدیلش کنم به تراژدی. نه اصلا آخه ببین مسئله اینه که ما یکی از اشکالات ما اینه که یه دونه قلمو برداشتیم میخوایم زندگیمون رو همون رنگ مورد علاقه خودمون بزنیم، مثل پلنگ صورتی بود. آره. اون یکی عاشق آبی میکرد صورت. همش این جنگ رو ما داریم. آقا ول کن، زندگی خودش پر از رنگه، زندگی پر از لحظه است. من تا وقتی میام اینجا نه پلاتوی دارم نه حتی انتخاب کردم چی میخوام بگم. چرا باید از پیش تعیین کنم که چی میخوام بگم؟ بذاریم بیام اینجا ببینیم چی قراره بگیم، چی اصلا پیش میاد. به قول آلمانیه ضرب المثل خوب دارم، میگن بذار زندگی سورپرایزت کنه. اینقدر تلاش نکن همه چیش خودت مطابق اون چیزی که میخوای بچینی. درست. و الان به خاطر همین دیگه من اصلا نگران این نباشین. رنگی از طنز، رنگی از چرا شادیش خوبه، ولی شادی آگاهانه. برای ما شادی معمولا مفهوم بیخبری داره. بریم یه جایی بزنیم بیخبر شیم، بریم یه جایی بزنیم برقصیم که یادمون بره، بریم یه جایی خب این که میشه فرار، این که میشه پاک کردن صورت مسئله. چرا نریم یه چیزی رو آگاه بشیم، از کشفش شاد بشیم، لذت از آگاهیش کیف کنیم، لذت ببریم. دقیقا. و به نظر من خیلی در آگاهی، در دانستن شادی خیلی زیادی نهفته است. شعف واقعی اونجا فوق‌العاده است. فوق‌العاده است. یعنی شما یه چیزی یاد میگیری و اینقدر حیرت میکنی، اینقدر شگفت زده میشی که فوق‌العاده است که آدم به نظر من یه چیز جدید. زندگی تمام این دانشمندهای بزرگ که نگاه میکنم مثلا روزی 18 ساعت طرف تو آزمایشگاه بوده. نیوتن که دیگه به قول معروف یه داستان معروف هم داره که
تخم چی ساعتشو میندازه توی آب جوش به جای تخم مرغ و تخم مرغ به جای ساعت دست، انقدر حواسش پرت. بعد واقعا چرا چه جوری آدم میتونه روزی 18 ساعت؟ دنیایی که اونجاست، اون کشفی که اون داره میکنه اصلا بی‌نیازش کرده از دنیای بیرون از اون آزمایشگاه، چون لذت کشف واقعا با هیچ لذتی با لذت کشف برابری نمیکنه. دقیقاً. و یه صحبتی میکنیم با یکی از همکارامون با قربان نجفی، میگفت رنج آگاهی، همیشه ما شنیدیم مثلا تو تراژدی یونان باستان اودیپوس میگفت رنج آگاهی، و من گفتم این رنج، به نظر من رنج آگاهی وجود نداره، به نظر من آگاهی همش شادیه و این رنج رو کسایی درست کردن که میخوان تو ندونی. رنج از اونجایی میاد که ما نسبت وقتی آگاه میشیم نسبت بهش مسئولیتی پیدا میکنیم، بعد میخوایم از زیر بار اون مسئولیت شونه خالی کنیم، میخوایم کاری نکنیم، الان دیگه میخوایم خودمون رو به ندیدن و بزنیم. اینا بزنیم. این رنج داره. چون آدم سر خودشو تا ابد نمیتونه کلا بذاره. درسته. حالا ساز مورد علاقتون چیه؟ ساز مورد علاقم خیلی سخته که واقعا بخوای ساز مورد علاقه انتخاب کنی، چون که مثل اینی که بری توی گلستان میگه کدوم گل از همه قشنگتره، سازا هر کدومشون یک داستانی دارن، یه جادویی دارن و موسیقی واقعا مال این جهان نیست. ولی ساز مورد علاقه که من خیلی سازای بادی رو دوست دارم و من صدای اوبوا رو خیلی دوست دارم. چو؟ اوبوا. سازی که آقای مجید انتظامی میزن. اوبوا. آره. یعنی همرفیق برای شما امروز اوبوا آورده؟ نمیدونم، بریم ببینیم. پیش آقای مورکنه؟ من تا 40-50 سال پیش رفتم. من رو بردی به دوران کودکی بچه‌ام. شما 50 سال پیش که تو نبودی که چی؟ یه 50 سال پیش که تو نبودی. نه حالا چطورین؟ ممنون شما. سلام. احوال شما چطوره؟ سلام. امیدوارتون خوب باشه. ببخشید من تا یه خود بزنیم برسم. اسم شریفتون رو بفرمایید. من آریان قیتاسی هستم. چند ساله که معنوسین با این ساز زیباتون؟ یه 20 سالی هست که اوبا میزنم من. چرا این ساز؟ من حقیقتاً چون که خیلی ساز ناشناخته ایه مخصوصاً توی ایران، و اینکه من به واسطه برادرم که نوازنده فلوت بود و من بزرگتر بود توی ارکسترای کلاسیک و توی کنسرت‌های کلاسیک اوبوا رو دیدم و اینکه خیلی دوست داشتم که اوبوا بزنم. چه صدای طریقه قشنگی داره. بله خیلی ساز خاصیه. آره. و خیلی ناشناخته است توی ایران. چرا ناشناخته مونده؟ باید اینکه کلن موسیقی کلاسیک خیلی توی ایران مهجوره و اینکه خب مخاطبش خیلی کمه و به همون نسبت سازهایی که فقط توی ارکسترهای کلاسیک اکثرا استفاده میشن خیلی شناخته شده نیستن. ولی خب این سازو هر کسی که میشنوه با موسیقی فیلمهای متعددی که همیشه ازش هست، چه موسیقی فیلمهای خارج از ایران چه داخل ایران، یعنی نسبت موسیقی فیلم میشناسنش اکثرا. این قطعه که زدیم مال انیو موریکونه بود؟ بله. سینما پارادیزو بود؟ داره؟ نه سینما پارادیزو نبود، گابریلز اوبوا. آها. یکی از فیلماییه که در رابطه درباره یک اوبویسته، ولی خب خود فیلم خیلی دیده نشد، ولی به نسبت فیلمای دیگه، ولی موسیقیش جز شاهکارهای انیو موریکونه. بله واقعا انیو موریکونه واقعا شاهکار بود و چقدر حیف که تازگی هم از دنیا رفت. آره. بله. خیلی زیبا زدین. مرسی. قربان شما. ممنونم. و چقدر قطعه خوبی انتخاب کردین واقعا. ازتون متشکرم. راضی بودین؟ خیلی. خدا رو شکر. مرسی. افتخارتون خواهش. مرسی از اینکه دعوتتون. مرسی. میگن بابا شواب اینقدر سوالای تکراری نکن. میگم آخه تکرار سوال که مسئله ای نیست، سوال تکراری جواباش متفاوته، اون تفاوت جواباست که قشنگه. ولی دلم میخواست از ایشون بپرسم که با موسیقی، با عجین بودن با موسیقی تو زندگی چه حس و حالی داری که من بی هنری که نمیتونم سازی بنوازم ندارم. ولی تو هم ساز میزنی که گیتار میزنی.
چرا؟ درست من گفتم اون دفعه رفتم اونجا گفتم ببین قرش راجع به نیمه پر صحبت کنیم میراثی بود از یه دوستی 4 تا آکورد ما هم در تمام طول خدا رو شکر که کسی هم به رومون نمی نه موسیقی میزنه داره اینجا شکست بندی میکنه نه شکست بندی یعنی شکست نفسی که توش خالی بندی هست آره نه شهاب خودش دستی بر آتش داره نه من خیلی فن شنونده خیلی و با انصافا شنونده خیلی خوبی هم داره موسیقی هستم برحال ولی بله. شنونده بودن با هم چون خیلی کار کردیم بله ما یه دفعه یه جایی در واقع منتظر بودیم که حالا یه خود پلانامون طول کشیده بود و اینا یه دستگاهی هم اونجا وجود داشت و خانم حجار گفتن وقت داریم گفتن آره گفتن گفت شب بیا یه سورپرایز برات دارم بعد دوال پینک فلوید راجر واترز تو 90 تو برلین اونجا گذاشتن و چه کنسرتی بود بعد با هم چیزی که اجرا می‌کردیم دو تایی سو یا تاچ یا مای لایک تو گو تو دی شو آره بعد اون گیتار برام وات شیز گوت دهن آره موسیقی به هر حال برای من احتمالاً راجر واترز بودم تو دیوید گیلمور چون من راجر واترزی ام ببخشید از همه طرف آره از اون کنسرت برلین فقط کنسرت برلین فقط راجر واترز بود دیگه آره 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 راجر واترز کلی کلی از غول‌های دیگه آره خیلی خوب یه دانشمندی خانم حجار چند وقت پیش می‌دیدم صحبت می‌کرد اتفاقا می‌گفتش که در جهش‌های ژنتیکی که در موجودات حیوانات غیر عضالک وجود داره نزدیک‌ترین ژنتیک حیوانی به انسان شامپانزه است. شامپانزه که 98% ژنتیکش با ما یکیه. یک جهش 1% از شامپانزه اون میگفت ماهایی رو به وجود آورده که هابل میسازیم. میریم تا ته اقیانوس ها و ته فضا و اینا. یک جهش 1%. جورج برنارد شا جمله‌ای داره خیلی جمله جالبیه. میگه آدم منطقی خودش رو با شرایطش وفق میده. ولی آدم غیر منطقی سعی میکنه که شرایط رو با خودش وفق بده. پس پیشرفت بستگی به آدم غیر منطقی داره. زنده با. یعنی مثلا یه روزی همه میگفتن که خب زمین مرکز کائناته ولی گالیله اومد گفت نه زمین مرکز کائنات نیست یا اومد گفت زمین البته میدونی که خیام 1000 سال پیش گفته زمین گرده تو شعرش میگه بی خبر این شکل مجسم هیچ است این دایره سطح مخمم هیچ است دایره سطح مخمم منظورش زمینه 1000 سال پیش تو شعر خیام ما اینو داریم که گفته زمین گرده ولی حالا برگردیم گالیله مثلا امضا کرد که بله من اشتباه کردم و این امضاش هست میتونیم به این بریم بله. و خیلی دردناکه امضا کرد و یه لحظه دراماتیک هم برای اون لحظه امضا کردنش خیلی یکی تعریف کرد در فیلمی دیده بود اینا که امضا رو کرد و اینا ولی با پاش آروم اینجوری زد به زمین و گفت تو میچرخی آره ولی تو میچرخی آره اعتقاده عوض نشد بر حسب شرایط آره یه چیزی براتون تعریف کنم چون خیلی بس جدی شد حوصله‌تون سر رفته که یه خورده چیز شد اون مثلا طنزنویس بود و یه صفحه طنزی داشت تو مجله دنیای سخن به اسم حالا حکایت ماست و تو این صفحه میگفت من اصلا تو انقلاب راه میرفتم کتاب فروشیدم یه کتاب پشت کتاب فروشی نوشته اشعار جاودانه گفتم که این خب حتما یه منتخبی از اشعار شعرای مثلا قدیم و ایناست گفتم کتاب برشم باز کردم بیت اول نوشته برات میگم الانه اشعار جاودانه گفت خلاصه یه تو درمی قلی قلی گفت خلاصه من کتاب خوندم و اینا دیدم که این کتاب شعر بچه هاست مثلا یه جا از دهن مثلا مگس نوشته من مگسم کثیفم پیش همه عنیفم من میشینم رو اه اه بعد میشینم رو به به خلاصه الان هم نگران بودم اشعار جاودانه آره من مهندس چرا بنزین تموم شد حروم شد
واقعا. آره. در مملکتی که حافظ و سعدی و اینا رو ما مهندس. خیلی مشتاقیم که زودتر میزبان مهمان گرامی شما و آره الان میگه این چه این اینجوری دوستش چیه؟ خودتون محبت بفرمایید دعوتشون کنید من در خدمتتون هستم. چطوری دعوتش کنم این بخش من صدا اسمشون رو صداتون تشریف بیارید. خب من اولش زحمت دوستم بگم. دوست من اسمش خانم کتی جهانگیریه ولی ما دورسا صداش میکنیم. دوستا خانم دورسا. دورسا هر جوری که صلاح میدونیم بفرمایید صداش کنم از اینو. خانم ها آقایان این شما و این هم دوست دوست من آزاد کنید. یعنی زندانی رو آزاد کنین از کلیسای من برو بیرون. دورسا ای دوست ای دوست بیا تا غم فردا نخوری بین یک دم عمر را غنیمت شماری. فردا که از این دیر فنا در گذریم در گذریم با 7000 سالگان سر به سریم. آخریش یادم را سلام بر شما سرکار خانم جهانگیری عزیز. سلام. خیلی خوش اومدین. خیر مقدم. و خانم حجار من سعادت آشنایی بیشتر با دوست شما رو نداشتم. میشه لطفاً معرفی کامل تری از ایشون؟ یکی از بهترین دوستای من هست. نمیگم بهترین. آقای بیضایی یه بار به من گفتن هیچ وقت نگو بهترین، بگو یکی از بهترین. چون کلی نیست ولی اگه میتونستم میگفتم بهترین، ولی حالا باید بگم یکی از بهترین دوستای منه، صمیمیترین دوستای منه و خیلی روحای ما به هم خیلی نزدیکه. خیلی با هم مستند ساز درجه یک. نه متاسفانه خیلی دوست داشتم باشم ولی فرق نمیکنه. روز مهم نیست، مهم اون علاقه که داریم با هم دیگه مشترک هستش و لحظاتی که با هم گذروندی، خاطرهایی که با هم داریم. خاطرات خیلی خیلی خوب همکاری. خب ایشون مستندساز، البته کار بازیگری هم انجام داده، چند تا فیلم هست مثلا مفتنی شد بودن یا نبودن آقای بودن ولی کار آقای عیاری باشه بودن مثلا. یا نبودن؟ بله. کدوم؟ من همین تازگی دیدم آزاده کوچیکه، دختر کوچیکه. بله اینقدر کوچیک بوده که تو ندیدی. چقدر بزرگ شدین ماشالله. لو رفتم آخه به خودم این چند دو سه شب پیش داشتم میدیدم. خیلی هم فیلم جالبیه. خیلی کارهای آقای عیاری همش فوق‌العاده است. عجب. حال شما چطوره؟ ممنون متشکر. خیلی خوشحالم. خیلی پیش کسفت تر از ماهاییم. میگم لو رفتم دیگه. و خیلی افتخار بزرگیه و خاطر اینکه میترا جان واقعا اینکه بین این همه دوستاش من انتخاب کرد، یک سورپرایز خیلی خوب بود برای من و هم یک افتخار خیلی بزرگ بود. و بیا از لحظه آشناییمون بگیم. بله خوشحال میشم. بیا از اون لحظه که با هم آشنا شدیم. ما 20 سال پیش تقریبا، یکم بیشتر، تو سرویس کودکستان 20 سال پیش ما سر کار آقای الوان، سیروس الوان فیلم مزاحم رو کار میکردم و من اونجا خب به تب بازیگر بودم و درستا اونجا منشی صحنه بود. خب خیلی هم از همون روز اول معلوم بود دختر اهل مطالعه، آدم جالبیه، ولی خب ما هیچ وقت به هم نزدیک نشده بودیم تا اینکه یه روز رفته بودیم تو پارک شطرنج تو آجودانیه و اونجا صبح اول وقت من یه گربه دیدم، یه بچه گربه، و یادمه که خیلی گرسنه بود و تو رفتی از تدارکات پنیر گرفتی آوردی. آره. و بعد من بهت گفتم چقدر
نگاه این گربه عجیبه، چون گربه های بی‌اعتنایی تو نگاهشون هست، ولی این نگاهش پر از درد و مثل نگاه سگا بود، خیلی نگاهش مهربون بود. و وقتی که پاش شد ما دیدیم که بغل پاش مثلا اینقدر پاره شده و پوستش و گوشتش رو می‌بینید. آره کاملا پوستش رفته بود و اینها. بعد یه حسی داشت انگار میگه به من کمک کنید. آره بعد ما رفتیم یه کارتون پیدا کردیم. آقایی که اومد، یه آقایی از راننده هامون اومد و به من گفت من دانشجوی دکترای دامپزشکی بودم و انقدر علاقه داشت به سینما که دامپزشکی رها کردم من تو سینما برای راننده سرویس شده. اون رفت برامون از سوپرمارکت یک جعبه گرفت و ما گربه رو بردیم بیمارستان و اسمش هم گوشتم ژپتو، چون تو شکم نهنگ پیداش کردم. ژپتو؟ کدوم نهنگ؟ پینوکیو پدر ژپتو. من نمیدونم کدوم نهنگه. همین اتفاقات دیگه. کدوم نهنگ؟ که باعث بود. آره. بعد خیلی با هم دیگه این در واقع جرقه دوستی ما شد و یه سرآغازی شد برای همه فعالیت‌هایی که ما می‌کنیم. مهمترینش که شاید شما خیلی دوست داشته باشین بشنوین، روی قانون حمایت از حیوانات خیلی با هم کار کردیم و من و درسا در واقع انقدر رفتیم مجلس که این مسیر رفتن ما گود شد از سال 94. نه فقط مجلس، خیلی خود سازمان حفاظت محیط زیست، دفتر نمیدونم دامپزشکی، دفتر ریاست جمهوری، نهاد ریاست جمهوری. و خب میدونین ما خیلی با هم سفر، آره خیلی هم سفرهای خاطر انگیز داریم. سفرهای خاطر انگیز خیلی با هم داریم. گربه الان کجاست؟ گربه هر مادر یکی از دوستان بعد از اینکه خوب شد خیلی هم گربه خوشگلی شد. این گربه رو خب البته گربه دیگه بین ما نیست در این جمع، چون که طبیعتاً اگر الان بود من خیلی تعجب میکردم. آره گربه عمرش متوسطش 14 ساله، ولی این گربه مامان دوستم اینو خوش برد توی محوطه بیمارستان که نرسش بود و اونجا نگهداریش میکرد و سالها بعد من رفتم اونجا فیلم برداری و اون پرسنل اومدن گفتن خانم اجر گربتون اینجا. یعنی به شهرتی نسبی دست پیدا کرده بود. خیلی گربه خاصی بود و باعث دوستی شما شد. باعث آغاز یه ارتباط خیلی خوب. جالب دوستی آدم یه گربه زخمی کلیپ بزنه. نه فهمیدیم که ما یه سری مجموعه علاقه های مشترک داریم، دنبال یه سری خواسته های مشترک هستیم. من همیشه به میترا جان میگم سلیقه مشترک مهم نیست. مثلا من براتون بگم، خب میترا جان خیلی وقته به هر حال گیاهخوار هستن دیگه، وگان هستن، و بهش گفتم هیچ وقت به من نگفتی که تو باید گیاهخوار بشی، تو باید تغذیت رو عوض بکنی. این تصمیم خودم بود، از یه زمانی بهش رسیدم و ببینید این خیلی خوبه. یعنی این ارتباط دوستان است. دوست هیچ وقت دوستش رو اجبار نمی کنه، هیچ وقت بهش نمیگه تو باید این کار رو بکنی یا نباید اون کار رو بکنی. خیرخواهیش رو میخواد، ولی منتظر میشه که اون فرد خودش به تصمیم برسه، خودش موقعیتش پیدا کنه، نیازش در خودش حس بشه. آره دقیقاً همین هستش. من یه کتابی میخوندم میگفت حالا شده یه کتابی رو تو زندگیتون خونده باشین بعد خیلی تحت تاثیر قرار گرفته باشین و بعد اون کتابو بدین به دوستتون و بگین که اینو بخون خیلی به دردت میخوره. یه روز بر حسب اتفاق میری خونه دوستت سرزده، بیا چایی بخوری، میبینی میز وسط پایش شکسته، دوستت چند تا کتاب آورده گذاشته جای پایش شکسته، اتفاقا یکیش هم همون کتابی که تو بهش دادی. چه حسی به دست میده؟ حتما ازش ناراحت میشه با قهر و اینا بلند میشه از اون خونه میای بیرون. ولی چرا؟ به خاطر اینکه شاید اون چیزی که در اون کتاب بوده در اون زمانی که تو اونو خوندی و مورد نیاز تو برای زندگی بوده، ولی شاید مورد نیاز دوستت اون کتاب نبوده. مهمتر از همه اینه که نیاز دوستش رو برآورده کرده، چون پایه میزه اگه کج بود. آره من همین فکر داشتم میکردم، من ناراحت شدم شاید کتاب خونده گوشه باز گذاشته به حالی استفاده بهینه میگم میکنه. من یه پرانتز خاطره افتادم، آقای همین که الان امشب چقدر بهش فکر کنیم، عمران سلایی رفت پیش شاملو و یه ترجمه یه کتاب شعر آلمانی رو میبره برای آقای شاملو. آقای شاملو کتاب باز میکنه، شروع میکنه چیکار که این چه ترجمه مزخرفیه، چه اینجوری یعنی چی، چه شروع میکنه انتقاد و اینا. بعد عمران سلامی میگه که آقای شاملو اگه اینقدر اون کتاب بده بذارید زیر پایه میز که لغ نشه مصرفش این باشه. حالا ما سفر دوممون که لرستان رفتیم، الان گفتی لرستان. لرستان یه گرد همایی تمام محیطبان‌های کشور بود و می‌خواستن که خب چند تا هنرمندم بیان که مثلا یه خورده بیشتر دیده شه و اینها.
ما رفتیم اونجا و از سر کنجکاویمون ما از در واقع در رفتیم، از یکی از این نشستا در رفتیم، گفتیم بیایم بریم باغ وحش لرستان رو ببینیم که اینقدر شنیدیم باغ وحش خرم‌آباد. آره. دقیقا بعد از سنگ زدن به اون گوزن زرد بود، دقیقا یه گوزن زرد اونجا مرده. آره. بود. و ببین باور کنید به یک قفسی از این گردی استیج شما کوچیکتر، خیلی کوچیکتر، 9 تا شیر کنار هم. بعد ما اومدیم بیرون گفتیم مردم میرن باغ وحش مثلا توی جاهای دیگه دنیا خوشحال میان بیرون، ما از اونجا اومدیم بیرون جفتم گریه میکردیم. ببین یه مرکز تفریحی قراره برای مردم ساخته شه، ولی تفریح که توش نیست، هیچ چی شکنجه هم هست. بله درست. خب حالا شما سوال کنید. حالا شما چطوره؟ خیلی خوبیم دیگه. میگن موسیقی ساز یعنی در واقع ترانه ای هست نوستالژیک باشه براتون؟ بله. خب میشه بگیم خاطر داشته باشی؟ تو بگو. تو بگو. میل دارین خودتون زمزمه کنین؟ من باز میشم میرم تو موهات. بریم دیگه. آره. آخه کار خیلی خوبه. یاد فیلم فروشنده افتاد. آفرین. آره صحنه که رنگ میزدین دیوارات. مشکلم بحث بد و تحقیه ایام نیست، مشکلم پوشوندن پینه دستان نیست، مشکلم نون نیست، آب نیست، برق نیست، مشکلم شکستن تلسم تنهاییست. عاشقونه است یک روزی هم حل میشه، یا که از بارش زانوی من خم میشه. باد میشم میرم تو موهات، حرف میشم میرم تو گوشات، فکر میشم میرم تو کلت، من بز میشم میرم زیر پات، فرق میشم میرم تو جیبات، گل میشم میرم تو کلت. مرسی. آره خب یه بار رفته بودیم اداره مالیات برای این کارامون، بعد دیدیم یه سری گربه گرسنه اونجا، گفتیم چیکار کنیم؟ نه غذا اینجا تو کوچه پس کوچه گاندی بود، یه کیسه بود پر از این آشغال غذاهای چیز بود، این مال اداره و اینا قیمه اینا خورده بودن اونجا بود. گفتیم چیکار کنیم؟ بودیم میترا غذاها سمونو کردیم تو کیسه غذا. میترا میگفتش که الان میام میگم ببین سوپر استار این مملکت تو سوبایلا داره دنبال غذا میگه کوچه ها شاید یاسه داری برش. یه بارم ساعت 2:30 شب بود تو دوباره ساعت بشه خود دنبال غذا بودیم با یکر دوستان منتظر ما بود، بعد یه دفعه ماشین پلیس اومد وایس از گفت چی کار میکنم؟ بعد این دوستم گفت دارن به گربه ها غذا میدن. ماشین کمیته رفت نه اصلا یه جوری اول به ما نگاه کرد گفت دیدی خودش از دست اینا شده. آره خلاصه خیلی آره من بسیار خوب. آره خلاصه ولی اون سفر خرم‌آباد و باغ وحش خیلی پس سفر رفاقتتون رو مستحکم تر کرد. جزئی از دوستی ماست. بله بله. و سفرهایی که میریم توی طبیعت ما هر توم خیلی علاقه داریم. درست‌ها یه فیلمی ساخته بودی راجع به یک پویشی را افتاده، نمیدونم میدونی یا نه، که شکارچی ها تفنگاشون رو میشکستن و این راجبش درست‌های فیلمی ساخت، خیلی شروعش خیلی جالبه که دوستان سازمان محیط زیست میگفتن ما مدت‌ها جایی که میرفتیم شهرستان جلومون تفنگ میشکستن به جای اینکه حیوان قربانی کنن. آره. و شروعش این بود که شکارچی توی کردستان بود، درست میگم؟ بله کردستان مریوان. خب میخوای خودت بگی؟ نه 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 تو بگو. یه دختر بچهش میره بهش میگه که اگه کپک بیاری من دیگه نمیام سر سفره، غذا نمیخورم. و این شکارچی به خاطر بچهش تفنگشو میشکنه و بعد این یه پویش شد، یعنی هزاران نفر این کارو کردن که خیلی فوق‌العاده بود. و من خیلی خیلی برام جالبه، مثلا یه مستند داره به اسم پناه جان که برای تلویزیون اونو ساخت، برای تلویزیون بود، که در مورد نجات حیات وحشه و عملای جراحی که میشن و خیلی جالبه. و مثلا میدونی که ما
به لحاظ جراحی دامپزشکی خیلی کشور پیشرفته هستیم تو دنیا، شاید هر کسی اینو ندونه. مثلا جراحی ستون فقراتی که در ایران میشه اصلا حیرت انگیزه. یعنی من دوستی که دارم که جراحی که میسازن، پروتزایی که میسازن مثلا برای کرکس که مثلا نک نداره نک درست میکنن، برای فلامینگو پا درست میکنن. و خیلی جالبه که مثلا دوست من که جراح دامپزشکی میگفت من میرفتم مدت ها توی جراحی انسان ها وای میسادم که یاد بگیرم فوتو فن، و چون اون موقع زمان دانشجوی ما نبود، مثلا هنوز انقدر پیشرفته نبود، و الان ما خیلی دامپزشکای خوبی داریم واقعا، برخلاف چیزی که شاید آدم ها فکر کنن. خیلی جالبه وقتی حیوان ها میخواید بهشون کمک بکنی انقدر باید صمیمانه برخورد میکنن، انقدر باید دوست میشن، نزدیک میشن، اصلا خودش میاد میگه به من کمک کن. این پلنگی که من تو فیلم ساختم، این پلنگ میاد توی روستا، میره توی انبار، منتظر میشه مردم بیان بهش کمک کنن. یعنی اومده از ما کمک خواسته. مثلا ما یه دوستی داریم که این مرکز حفاظت فوک خزری داره. خیلی. من یادم اولین باری که ما رفتیم برای ویدیو پر کنیم، فیلم برداری که اونجا بود منو کشید کنار گفت خانم حجار شما دارین ویدیو رو پر میکنیم ولی همه میدونن که دره خزر فوک نداره. یعنی اینقدر هنوز، و الان خب فوک خزری خیلی شناخته شده است. بله. و این رفت با صیادا صحبت کرد، به صیادا گفت بابت هر فوکی که شما پیدا کنید ما اینقدر به شما میدیم. و الان دیگه خیلی از صیادا حتی پول نمیخوان، یعنی فوکایی که تو تور میفته خودشون تماس میگیرن و به مرکز میدن، صیادا براش اسم میذارن، چون همه متوجه شدن که اون هرم غذایی که در دریای خزر ما هست بدون وجود فوک ها آسیب میبینه. و خانم حجار با این پلنگ هایی که تو خیابون میبینیم چی کنیم؟ آره من نمیدونم فوک چطوری داری یاد پلنگ هم بابا الان صحبت پلنگ نبود، یعنی از اون لحظه که من گفتم پلنگ ایشون رفت. پلنگ فقط پلنگ صورتی. یه آهوی آقای آورده بوده که این آهو پاش حالت پرندازی پیدا کرده بوده، بعد گفته بوده مثلا آهو بوده؟ آهو بچه آهو. بعد گفته چرا اینجوری؟ گفته اینو من تو حموم نگه میدارم، تو خونش نگه میداشته، خب کاشی حموم لیزه و این آهو سم داره نمیتونه. بعد اومده گشته اونجا و گفته آقای دکتر این هر روز من تو با هدفون برای تو گوشش موزیک میذارم. یه روزی آقای رفت توتی بخره، بعد گفت آقا این توتی چند؟ گفت این توتی 5 میلیارد تومان. گفت آقا چه خبره؟ گفت این توتی گلستان و بوستان و حفظه. گفت این یکی چند؟ گفت این 10 میلیارد تومان. گفت چرا؟ گفت بوستان و گلستان و شاهنامه رو این حفظ. یه دیگه توتی اون تنه چه سود اینجا از خودش. گفت اون چند؟ گفت اون فروشی نیست. گفت نه واقعا چرا؟ گفت اون خیلی قیمتش بالاست، فروشی نیست. گفت چند مثلا؟ گفت اون 40 میلیارد تومانه. گفت 40 میلیارد چرا؟ چی حفظه؟ گفت نمیدونم تا حالا چیزی نگفته ولی این دوتا صداش میکنن استاد. آره حیوانات، صحبت از حیوانات واقعا جذابه واقعا. آره ولی من همینجا از مردم میخوام به هیچ عنوان شما حیوان وحشی رو وارد خونتون نکنین، برای اینکه حالا سوا اینکه این کار بسیار غیر انسانیه. اون هیچی، اولا جرمه، شما بچی ترید، نگهداری نگهداری جوخ واقعا ما آسیب میزنیم بهشون دیگه، یه واقعیته. نگهداری جغد توی خونه جرمه، یعنی شما جریمه میشید اگه جغد داشته باشید توی خونه. و اینکه به حیوان وحشی هیچ وقت غذا ندین، چون غذا دادن مثلا به یه روباه به منزله کشتنشه، چون اون به بچهش دیگه نمیتونه شکار یاد بده، فقط بچهش میتونه یاد بده که بیا گدایی کن از آدما، و اون حیوان شما از بین میبرین. یه محبتی ما میکنیم. بهترین کار در مورد حیوانات اینه که هیچ کاری به کارشون نداشته باشین، براشون مزاحمت ایجاد نکنین. بله بارکلی، مرسی خانم حجار. حیوانات در یک مرتبه از ما خیلی متمدن ترند واقعا. بله، از این که از ما خیلی قوی ترند که واقعا اصلا شکی نیست. یعنی تو میگی بینایی
از عقاب بالاتر، میگی شنوایی از خفاش، خفاشی که ماهی میگیره، اوه کوره ماهی میگیره چجوری؟ یا مثلا به بزرگی فیل یا به آخه چی؟ ما که از درجه اونا از ما یه درجه متمدن ترن، چون وقتی سیرن حمله نمی کنن. من کتابی میخونم در مورد همدلی. انسان حمله میکنه وقتی سیرن. نه حتی گرسنه باشن حمله نمیکنن به انسان. شما دوران همدلی، یه نویسنده بیولوژیست به اسم فرانس دوال خیلی کتاب جالبیه، میگه که یک آزمایشی انجام میدادن روی موشها و مثلا به موش اینطوری القا کردن که اگر تو یک دکمه ای رو بزنی و رفیقت بهش برق وصل میشه و هم نوعت و شکنجه میشه بهت قضا میدی، و میگفتش که متوجه شدیم که موشا این کارو نمی کنن. یعنی حاضرن گرسنگی بکشن ولی هم نوعشون آسیب نبینه. یعنی میخوام بگم میزان همدلی رو بین حیوانایی که دقیقاً عین ما، دقیقاً عین ما ما دیگه گشتمون میشه اون هم نوع رو گذاشتیم وسط. من نه یه مطلبی خوندم که بیشترین کشته ها تو آفریقا این آره مال اسبابی هم میکشه و میره اصلا بی دلیل. یکی خب گفت دو نفر دعواشون شد بردنشون دادگاه، بعد گفتن که آقا شما با مش زدی دماغ این یکی شیکوندی. چرا؟ گفت پارسال بهم گفت اسب آبی. گفت پارسال چرا الان زدی؟ گفت دیشب دیدم چه شکلیه. حالا واقعا اون وحشی ها خیلی اصلا دیوونه است. دیوونه. خدا رو شکر پس ما تو ایران نداریم اسب آبی. بسیار خب، ما از مخاطبین خوب همرفیق خواستیم که ویدیوهایی رو برای ما درباره رفاقت بنویسن. ویدیو بنویسن. یه ویدیوهایی رو برامون ضبط کنن و بفرستن. بریم یه چند تاشو ببینیم. قراره که اپلیکیشن آب حامی محترم برنامه بهشون هدایا تقدیم کنه. بفرمایید. همرفیق خوب مثل طلا میمونه، روز به روز ارزشش تو زندگی بیشتر میشه. بهترین رفیق کتابه، چون هر چی بخوای بهت یاد میده بدون اینکه چیزی ازت بخواد. یه رفیقی دارم اسمش جماله، 45 ساله با هم رفیقم. این پیام رو براش فرستادم. گفتم روم به کوی و ببینم جمال دوست، کرونا و آلودگی امانم نمی دهد. گفتم روم به خواب و ببینم جمال دوست، سراب این خواب ها امانم نمی دهد. به سلامتی همه رفیقای عالم. اسم فرنسه با من رفیقم ملیس نسه من رو دیگر می داره ارائه سرک و وقت آسقی لب سدمه دیگارو میشه ترک کرد ولی رفیق خوب و آی عرب بفرمایید خواهش بکنم. سلام بر جناب آقای عرب. احوال آقای حسینی خانم، چه تیپی زدم، تیپش خیلی با من تیشرت مشکیم. اوه خیلی مخلصیم آقای حسین، نگی تو رو برو فردا با کت و تیشرت میام. اختیار دارید، زنده باشی خانم عجر. سلام عرض می‌کنم. سلام خانم جهانگیری عزیز که ما دیدیم خانم جهانگیری رو با هم. تماشاگران محترم، گروه بمرانی عزیز، و بینندگان محترم، ما در خدمت. خواهش میکنم ویدیوها رو دیدیم و اون توضیح خوشگله رو بفرمایید. بله خواهش میکنم، خیلی ممنونم از بینندگان عزیز که ویدیوهاشون رو میفرستن. سایر بینندگان عزیز هم میتونن با هشتگ همرفیق من ویدیوهای خودشون رو در اینستاگرام منتشر کنن و از طریق گزینه همرفیق در اپلیکیشن آب میتونن در نظرسنجی ویدیو مردمی شرکت کنن و ویدیویی که بالاترین رأی مردمی رو میاره از طرف اپلیکیشن آب 20 میلیون تومان بهشون اهدا خواهد شد. خیلی عالیه.
بانوان گرامی، بزرگواران، 20 میلیون چجور جایزه یه خوبه؟ ببین ما 20 میلیون بگیم همشه فکر میکنیم که این حیوانه اونجا تو دامپزشکی نگه ما خرج خرجه این چیزا. با 20 میلیون چند تا به داده چند تا حیوان میشه رسید؟ بستگی به جراحش داره که چقدر دستمزد بگیره. یکی کلش رو میگیره، یکی نه، میگه مثلا حمایتی یه تخفیف میدم. به هر حال ما متشکرم. امیدوارم اون کسی که این 20 میلیون رو میبره مثل خانم حجار و دوست عزیزشون دورسا بانو از دوستداران حیوانات باشه. خب یه عدد محبت میفرمایین بین 1 تا 150؟ 17. 17 شما؟ 53. 17 و 53. خب 50 تا اونجا داشتیم، 10 تا از اینجا میاد میشه 63 تا، 7 تا اونور میشه 70 تا. عدد مشترک بین شما 70 با هم جمع میشه. خوبه؟ عالیه. راضی هستین؟ بله. 70. 7 عدد شانسه. اصلا 70 عدد خیلی مقدس. لطفاً میکروفونو برسونید خدمتشون. اساطیریه. 70. سلام بانو. سلام. عرض ادب احترام، خوش آمدین. مرسی، متشکرم. اسم شریفتون رو میفرمایین؟ خانم ورزی هستم. خانم ورزی؟ ورزی. خانم فتحی. ورزی. خانم فضلی. ورز. وضعی بله. ای جون دراچه بیام وضعیه بیا بابا، مثل حرکت وضعی کره زمین که الان ذکر خیرش بود. بله. شما با اوضاع چی کار میکنید خانم وضعی؟ با این اوضاعی که وضعی که پیش اومده خدا رو شکر راضی هستی. راضی هستین؟ بله خدا رو شکر. پس حالا برحال به دوستانتونم راه این رضایت رو در واقع یاد بدین، بلکه انشاءالله اونا هم از زندگیشون راضی بشن و مثل شما شکر خدا رو به جا بیارن. معمولا آدم خوششانسی هستین؟ بله. بله مشخصه. بفرمایید امشب هم شانس آوردن خانم وضعی عزیز و ببینیم که. خواهش میکنم. سلام عرض میکنم خدمت سلام. خانم وضعی، همونطور که بینندگان عزیز میدونن کاملترین و گسترده ترین خدمات آنلاین بر بستر تلفن همراه در اپلیکیشن آب برای هموطنان از اون فراهم شده و همین تنوع خدمات باعث شده که ما بیش از 40 میلیون کاربر در سراسر کشور داشته باشیم و پیشنهاد می‌کنم که شما از اول این برنامه هی داری میگی از اولین برنامه اصلا 40 میلیونتون تکون نخورده؟ چه بیش از 40 میلیون دیگه؟ 2 میلیون 3 میلیون؟ نه بیش از 40 میلیون. 40 میلیون فیکس. بیش از 40 میلیون دیگه داره میره بالا همینجوری. بله بله. پس یه دست به افتخارش. خواهش می‌کنم. آخه بال ما یه تأثیری نداشتیم ما. چرا بیش از 40 میلیونه و پیشنهاد میکنم که حتما از 733.ir اپلیکیشن آپ رو دانلود بکنن و از این خدمات گسترده استفاده کنن. یکی از خدماتی که روی اپلیکیشن ما ارائه میکنیم خدمات گردشگریمون هست. گردشگری. بله. و حالا برای خواهر گرامیمون سرکار خانم وضعی. بله ایشون هم حالا فکر کنم که خانم حجار گفتن که اولین کلمه ای که اتفاقا گفتن. بله الان بعد این شرکت منو به عنوان هواپیما بوده درسته؟ بله. بله ما به این دوست عزیزمون به اتفاق یک نفر یک بلیت رفت و برگشت به هر جای ایران به صورت رایگان تقدیمشون میکنم. اگه اجازه بدید خانم وضعی، دو بلیت رفت و برگشت تقدیم میکنم به مادرم که تمام دارای منه. آخه خب پس صبر کنید، پس از طرف همرفیق هم باید یه هدیه به مادر گرامی شما که ما دیگه خرج که از کیسه مهمان بود حاتم تایی شدن آسان بود. اختیار دارید بابا. برای مادر گرامیشون میخوان اون هتل قشنگه، اون سرویس خوبه، اونا رو هم ردیف کنم. بله خواهش میکنم. به مدت یک هفته ایشون هم میتونن به صورت رایگان در یکی از هتل های کشور اقامت داشته باشن. ما دو مهمان عزیز و بزرگوار اینجا داریم. بله. چقدر حرفای خوبی زدن، چقدر وجودشون مثمر ثمره، چقدر علاوه بر اینکه کار خودشونو به زیبایی و درجه یک انجام میدن و گفتن که دارن چجوری به در واقع خلق الله، به مخلوقات خداوند، به حیوان دارن خدمت میکنن، کمک میکنن. چه هدیه‌ای برای این دو بزرگوار در نظر گرفتیم؟ خواهش میکنم که هدیهشونو بیارن.
مرسی. خواهش می‌کنم. به خدا ما اومدیم یه دقیقه خودتون رو ببینیم. زنده باشید. خب یعنی دیگه هیچ حرف دیگه نباید بزنیم. نه تمام شد. نه. هنوز تمام نشده. نه نه. ما نه خواستیم یه جور در واقع انرژی داده باشیم. میگن هدیه رو جلوی آورندش که باز کنی خیلی خوشحال میشه آورندش. آها. خب ضمن اینکه ایشون خوشحال میشه ما هم از فضولی دق نمی کنیم. یعنی باز کنیم دیگه. آره میدونیم این میخوام یکیمون باز کنه دو تامون باز کنه. جفتش یکیه دیگه. حالا یکی هم باز. یکی باز کنه یعنی باش من اینجا داوطلب میشوم اگر حالا باز کنی. حالا باز کن. بگیم حدس بزنن. حدس بزنن. مثل حلقه ازدواجه. نکنه پیشنهادی داشتی. شاید ببینم کسی رو زانوش نرفته در بچه‌ها. ببینم چطوری باز میشه. یه چیزه. یک پلاکه. آره؟ پلاکه؟ آخه علامت پای کبوتره. پلاک تهران. نه. چرا نه؟ به این میگن علامت پای کبوتر. علامت صلحه. آره دیگه. صلح هم هست. پیس. بله. صلح پای کبوتر یا پیس. خیلی زیبا. مرسی. انشالله که مبارکتون باشه. خوشحال شده باشه. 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 دست درد. آخرسی. زنده باشه. خدا حافظ. درسا خانم، میترا بانو این هدیه رو مخصوص شما آوردن. حدس میزنید چی براتون آورده باشن؟ کتاب. کتاب؟ آفرین. آفرین. چه جالب. غذای روح. رابین هود. سب کن تا من. بفرمایید پس تقدیمشون کنید. دوست خودشو میشنازه دیگه. چه جالب. آره دیگه. خب حالا چه کتابی؟ دیگه سخت شد. میترا جان خیلی کتاب میخونه. واقعا نمیشه گفت چه کتابی. یعنی هر وقت من با من حرف میزنه میگه این کتابو خوندی اونو خوندی. من واقعا نمیرسم بهش. ولی نه دیگه خیلی ریزی. من واقعا تا به دانش دانش من که بدانم همین که نادانم. بفرمایید. بفرمایید. بله. شازده کوچولو. به به. بهترین کتاب قرن بیستمه. میدونی زنده باد. بله. و مهمتر از اون کتاب عشق. چی؟ کتاب عشق؟ عشق. گردآوری و ترجمه زهره شادرو. این کتاب در واقع تمام 800 عنوان تو این کتاب کتاب هست. یعنی شما رو ترغیب میکنه به خوندن اون 800 تا کتاب. 800 عنوان دیگه. دایره المعارف عشق. بله. و شازده کوچولو هم که میدونیم بهترین کتاب قرن بیستم شناخته شد. من معتقدم همه ی فلسفه ی زندگی تو این کتاب هست. بله. هر چیزی که دنبالش باشی. و حالا جالبه که اگزوپری به هر حال خودش خلبان بوده دیگه. ما تو این سریال شوق پرواز با بعضی از آدم ها شغلای جالبی دارن که روی دیدگاهشون توی زندگی خیلی تاثیر جالبی داره. یکیشون خلبان ها هست. بسیار آدم های آزاداندیش، وسعت بین و به خاطر کارشونه. مثلا جالبه میگفتن ما طلوع آفتاب رو دو بار میبینیم. یه بار مثلا وقتی رو هواییم خورشید میاد، بعد ما فرود میاییم دوباره خورشید. بعد جالب به خاطر همین اصلا زندگی رو سخت نمیگیرن. این نگاه میکنن میگن که وقتی تو واقعا تیک آپ میکنی و میری اون بالا، تازه که اون پایین رو نگاه میکنی میبینی دیگه هیچ کس قابل تشخیص نیست. هیچ اصلا معلوم نیست کی اصلا اونجاست که متوجه میشی که و مرزی هم نیست. بله و مرزی. تا حالا سوارش پاراگلایدر شدی؟ نه متاسفانه. من آخرین فیلمم که با آقای سام درخشانی بازی، یعنی یه فیلم مونده به آخر در واقع بازی میکردیم، صحنه پاراگلایدر داشتیم. بعد کارگردان میخواست توی استودیو بگیره. بعد اومد گفتش که حاضری سوارشی؟ گفتم آره، چون خیلی احساس جالب، خیلی دوست داشتم ببینم که عقابا اون بالا پرواز میکنن چه حسی دارن. و خیلی حس جالبیه، برای اینکه وقتی اون بالا میرید مثل اینکه به ستاره ها وقتی آدم نگاه میکنه تمام مشکلات خیلی کوچیک میشن. و بعد میدیدی چقدر همه دارن میرن یه جاهایی با یه شتابی،
بعد میگفتی اصلا چرا این آدم ها عجله دارن؟ چون انقدر اون بالا آرامش هست. دقیقا. حتما یه بار این کار بکن. خیلی آدم زندگیش خیلی عوض میشه وقتی که پرواز میکنی یه بار و قبل و بعدش. راجب حیوانات صحبت شد، گفتن حضرت سلیمان که باد و به هر حال نیروهای زمین مسخر اراده ایشون بودن و فرمان روایی میکردن، بر باد فرمان میراندن، بر آب فرمان میراندن و اینا. و یه روزی از پروردگار پرسیدن خدایا این مورچه رو برای چی آفریدی؟ و خداوند پاسخ داد تا حالا دو دفعه اون این سوال رو درباره تو از من کرده و اون حق داشته. خدا این سلیمان رو برای چی آفریدی؟ خب این گروه بومرانی که متاسفانه من به خاطر نبودن سعادت کافی تا قبل از این برنامه باهاشون در واقع آشنا نبودم و الان جز فنهای درجه یکشون هستم با دور تند، ظاهرا همه همکاران رو شما فقط همه رو جز خود بنده همه رو میشناختینه از نزدیک. قرابت رفاقتی قدمت رفاقت تو با همکاری من زیاد. آهنگ شما میشناسید مورد علاقه منو بزنید. آره تو بذار وقتی غروب شد برو. آره شنیدی این آهنگشونو؟ نه خارجی شاخ داره. یه آهنگ دیگه حاضر کرده بودیم واقعا. الان که شما گفتیم راجع محیط زیست صحبت کردین و اینا، یه آهنگی داشتیم به اسم اسب سفید، گفتیم بذاریم اونو بذاریم چون جزم یه ذره بیشتر شما دوست دارین، بعد ولی اینو میزنیم. خانم حجار میخواییم باشون برین همخونی بکنی؟ این آهنگ همخونی نیست، بیشتر مثل حالت حرف زدن و دکلمه است، یعنی آواز طور نیست میدونی. آها. ولی خیلی ترانه یه که خیلی من فکر میکنم همه ماها که ایرانو خیلی دوست داریم باهاش همزاد پنداری میکنیم، برای اینکه حرف کسایی که موندن، کسایی که رفتن، کسایی که رفتن و برگشتن مثل خودم، و نمیدونم به نظر من خیلی ترانه تاثیرگذاری. رفتن و برگشتن از چه باب؟ از اینکه میری از ایران و دوباره برمیگردی. بله. و من خیلی این ترانه‌شون رو دوست دارم، به نظرم یکی از بهترین کاراتونه. یه خونه ای هست که صابخونش آمریکاست، یه کارخونه ای که صاحبش کاناداست، یه کوچه ای هست که نصفشون لندنن، یه خیابون دراز که تهش معلوم نیست کجاست، یه شهری هست که همشون مسافرن، چمدوناشون رو بستن و همیشه حاضرن، کلاسای چینی و روسیشون ترک نمیشه، دیگه فکرشون رو کردن میخوان حتما برن. تو بذار وقتی غروب شد برو، اگه جنگ تموم شد برو، بذار آجره که کشیدن، کبوترا که پریدن وقتی همه ترسیدن، تو بذار آبا که از آسیاب افتاد برو، اصلا بذار بعد انتخابات برو، اوزا که خوب خوب شد، همه جا بزن و بکوب شد، هر وقت زیر پات خالی شد برو، زندگیت که پوچ و تو خالی شد برو، وقتی نور خونه ضعیف شد، کاسه صبرت که لبریز شد برو، بذار اگه وام جور شد برو، اگه اجاقت کور شد برو، همه چیزتو بفروش و ول کن برو، خونه رو خونه رو خونه رو، دلم برا تنگ میشه، دلم برا تنگ میشه، دلم برا تنگ میشه، دلم برا زمین های سبز آرمانی، با خدمات لوکس و مجانی، رتبه اول رفاه اجتماعی،
در ممالک شرقی و غربی و میانی، آدمسه خارجی در طعمهای متنوع، بیمه عمر تا سرحد مرگ، فرصتهای طلایی و استثنایی، خوشبختی با شرایط ویژه تحمیلی. تو بذار روحت که پیر شد برو، چشات که خمار اسیر شد برو، توی روز بارونی نمناک و خیس، رویای قدیمیت که تعبیر شد برو. تو بذار آسمون که افتاد رو زمین برو، اگر چنان گشت و چنان شد و چنین برو، با چشمای پف کرده و نمناک و حزین، اگه بهتر از این شد و بدتر از این. تو بذار وقتی پاییز شد برو، دنیا خیلی غم انگیز شد برو، آب که یه وجب از سرت گذشت و صد وجب، خبرها که زد و نقیز شد برو. تو بذار وقتی که چیز شد برو، خونه رقیقت که غلیظ شد برو، همسایه دیوار به دیوار به دیوار، همه رو ول کن، همه رو ول کن برو. دلم برات تنگ میشه، دلم برات تنگ میشه، دلم برات تنگ میشه، دلم برات تنگ میشه. چه کردی؟ خیلی کار سختی اجرای زنده و این کاری که بدون تمرین خوندن من میفهم، ما میفهم چقدر کار سختیه، چقدر اجرای عالی بود، واقعا دستتون درد نکنه. چه کاری کردیم؟ برنامه تازه انگار شروع شد دوباره. ولی خب افسوس که دیگه تمام. ای عقربه کجا میری با این؟ به کجا چون این شتابان آخ بابا؟ بسیار خب، میریم که تندیس همرفیق رو با مهر و عشق تقدیم بکنیم به مهمان عزیزمون. خواهش کنم تندیس همرفیق رو محبت بفرمایید.
خانم عجار، من از شما واقعا جز رفاقت و معرفت و محبت و مرام چیزی به یاد ندارم. شما محبت دهیم. شما واقعا یک بانو هستیم، ولی بانوی سرشار از خصلت‌های خوب جوان مردانه. خواهش میکنم. این تندیس رو با احترام و مهر به شما تقدیم میکنم به نشانه یادگاری از همرفیق. مرسی. به علاوه انگشتری مزین به نام یگان رفیق که ما خب به رسم این رو انگشت مهمانانمون میکنیم، ولی اینجا این کارو نمیکنیم. خب بدین ما خودمون انجام میدیم این کارو. چشم. پس شما اجازه. بله. پس من اینو به درست خانم این رو لطفاً به نشانه رفاقت به انگشت خانم حجار کنیم لطفاً. مرسی عزیزم. مرسی. بله. و درسا بانوی عزیز، ضمن آرزوی سلامتی و توفیق برای شما، مرسی که اینقدر به فکر موجودات بی زبان و زبان بسته خداوندم هستین و انشالله که همیشه رفاقتتون در پناه لطف پروردگار مستدام باقی بمونه. بانو، این انگشتر رو به نشانه رفاقت به انگشت. بله، خیلی هم ممنونم. میخواییم من کمک کنم؟ اندازاته. آره، اندازاش کنم. اندازه بود؟ بله. چه جاله. حالا اگر برای شما درست میشه. برای خیلی، چون من تو زندگیم تا حالا انگشتر دستم نکردم اندازه دستم. نه، اونو الان حتما درست. یه چیز کوچیک بگم. خواهش کنم. ما فقط به فکر حیوانات نیستیم. اتفاقا بیشتر به فکر انسان‌ها هستیم. برای اینکه دنیای بهتری باشه و اگر حیوانات زندگی راحت تری داشته باشن، زندگی بهتری داشته باشن، زندگیشون حفظ بشه، ما هم خوشبخت‌تر هستیم. همینطوره. و اینکه ما کارای حمایت از محیط زیست و حمایت از حیوانات انجام میدیم به این معنا نیست که ما به فکر انسان‌ها نیستیم. من فکر می‌کنم تو جامعه هر کسی باید یه سر مشکلاتو بگیره. ما این چیزی که از دست ما برمیاد، شما کارهای دیگر رو انجام بدید. مرسی. حقیقاً. ای صاحب کرامت، شکرانه سلامت، خیز و تفقدی کن درویش بی‌نوا را. دوستان، در پناه لطف خدا باشید تا دیدار بعد. تو قلب من جا دارید، دوستتون دارم خیلی زیاد، به چشماتونم خیلی میاد. قربون شما یا عزیز. شعر کامل به نظرم که بلند میخونم تو دلم تا برگردی پیشم. بیرنگم، نمیدونی وقتی دور فاصله باید برم، اونجا که تو باشی کنارم تو شب تارم. بردا روشن اگه باشی همیشه با من، که باشی با غمها دشمن، بده دست تو به من. اگه باشی همیشه با من، که باشی با هم دشمن، بده دست تو به من. پیش فردا روشن اگه باشی همیشه با من، که باشی با هم.